توجه فرمایید، از مسافرین محترم شیراز تقاضا می شود هرچه زودتر در هواپیما سوار شوند. خب خدا حافظ. توجه فرمایید، از مسافرین محترم شیراز تقاضا می شود هرچه زودتر در هواپیما سوار شوند. توجه فرمایید، از مسافرین محترم شیراز تقاضا می شود هر چه زودتر در هواپیما سوار شوند. توجه فرمایید، همکنون هواپیمای تهران شیراز روی باند فرودگاه نشست. آمالکو بابا. سلام داشت غلام، زود به پربالای این پسره رو باید تعقیب کنیم. چاش بابا. زود باش. این شکایی که هست به تو مربوط نیست، مواظب باش گمش نکنی، منم نمیشناسی، اگه دست و پنجت خون نشده باشه شکار پرواریه. خاطرتون جمع باشه هفته یه زخم میزنم اونم واسه این که یادم نره. از این بابت خیالتون تخت تخت باشه. جا منزل حسابی هم داری؟ مفصل حادم دستگاه. خب باید این پسره رو طوری از بین برد که آب از آب تکون نخوره. پولمول حسابی هم تو این کاره، مواظب باش تیرمون به سنگ نخوره ها. مطمئن باشی نمیذاریم از چنگمون در بره. به نظرم داری میره حافظیه. خوبه، جای مناسبی. به من گفتن شما آدرس سهراب خانم میدونی. بله، ولی شیراز تشریف ندارم، این فصل تو ده هستم، زمستونا تشریف میارم. من خیلی عجله دارم ایشونو ببینم، کار فوری دارم. تشریف ببرید گاراژ حسینی، ماشین کرایه کنید.
وقتی به دهبی رسیدید از هر کی برسید دهشون نشوندون میدید. متشکرم. عجب مطیه بیمعرفتیه، نزدیک بود شما رو زیر میگیره. ای آقا، همسفر تیاره من نیستن؟ انشالله که طوری نشدین. خوشبختانه خودمو به موقع کنار کشیدم. آقا مثل این که تابه‌ها شیراز رو ندیده بودین، بله همینطوره؟ اولین مرتبه است اینجا میام، پیش درآمد خوبی هم نداشت. اتفاقا منم مهندس معدن شناس هستم و خیال دارم با رفقام شرکتی برای استخراج معادن این صفحات تشکیل بدم. راستی کجا منزل کردین شما رو برسونم؟ چون من همه جای شیراز رو جیبم بلدم. هنوز سراغ منزل نرفتم. منزل راحتی متعلق به خودتون داریم، با کمال میل برای پذیرایی جناب عالی آمادن. از زیارت شما خیلی خوشبختم، اما متاسفانه برای انجام یک کار فوری مجبورم هرچه زودتر از شیراز حرکت کنم. چه خوب میشد اگه با هم به طرفهای تخت جمشید میرفتیم، جای بسیار دینیه. اتفاقا من میخوام فردا اونجا برم. عجب تصادفی. لابد وسیله‌ام ندارید. اگه اجازه بفرمایید من خودم براتون تهیه میکنم. فوق‌العاده ممنون میشم. خب پس فردا صبح در گاراژ حسینی منتظرتون هستم. خب خدافظ. مرحمتون بیاد. قربون شما، مرسی. خیلی ممنون. متشکرم. خدا. آه ببخشید، یک کمکی دیر شد. برو تلفن کنه. خیلی ناشیگری کردی. عجلش نرسیده بود. ما افتابون دارات بود. فردا ببینم تورا چیکار میکنی. تورا؟ کجا؟ وقتی من رسوندی تلفن خونه به ماشین یه دستی بکش، فردا باید بریم طرف های تخت جمشید، فهمیدی؟ بله. یارو هم میام. خونم سفارش کن، فردا شب دو تا مهمون داریم، حمید و مجید، فهمیدی؟ حالا من برم تلفن کنم بیان شیراز، منتظر خبر من باشن. سوار شو بریم. سلام علیکم. خواهش میکنم. ممنونم. مرسی. اتومبیل حاضره؟ خواهش میکنم. سلام علیکم. سلام. این راننده برای مسافرت ما قابل اعتماد هست؟ اختیار داری قربون. این تنها اتومبیلی که در این راه رفت آمد میکنه. من امروز تحقیق کردم. بعد بفرما تا هوا گرم نشته حرکت کنیم بریم. بله بفرمایید.
چه خبره؟ یه خود یواشتر، مگه سر آوردی؟ نه ترسا یواشتر همون خوب ترس باش آقا مفتی واشی خراب شده دیگه راه نمیره بعد اون موتور رو بینیم این چه مرگشه بعد که گرزد این لاکر دارم قرش گره ببین چشه درستش کن بریم عجیب من میبرمش بالا همون جام کلکی میکنی البته داره باشه تا ماشین درست بشه چطور یه دیدنی از تخت جمشید بکنیم بریم بعدش اینجا تالار معروف سرتون آپادانان شروع میشه اینم در ورودیشه روی این تابلو هم تمام جزئیات این قصر نوشته شده خیلی جالبه بخونید بله خیلی جالبه خیلی خوبه میگم که مرتضی خان مرتضی خان مرتضی خان مرتضی خان کجایی مرتضی خان مرتضی خان
بیافت جلو اینا. یلا یلا دود باش. یلا به تو میگم یلا دیگه. برو بالا ببینم یلا روی داره. یلا رابیو نمیری ها؟ احمق. چارش همین. راستی بنازم به این دست و پنجه. اف که وسیله نداریم و اینا میدادمش اولین پاسگاه ژاندارمری. کدوم طرف باید رفت؟ تا کنار دریاچه با همین ماشین میشه رفت. از اونجا با جند از دریاچه عبور میکنیم، بعدم باید با اسب بریم. راه کوه خیلی سخته، باید آهسته بریم. حتما جای تماشاییه. به درد کار منم میخوره. معرکه است. بهشت جهنم که میگن اونجا. یه طرف کوههای سر به فلک کشیده، یه طرف تا چش کار میکنه کویر و گرمای جهنم. خوشبختانه با استفاده از جیپ اربابم از شر مرتکه جانی راحت میشید. پس من با اجازه برم این مرتکه شوفره را به نظام برگردم. متشکر میشم. بفرمایید. مسعود خان. چیه حسین؟ این آقا رفیق شما هستن؟ رفیق نه، ولی از شیراز تا اینجا با هم آمدیم، بعدم تو طیارم اتفاقا با هم بودیم. آقا چی کاره هستن؟ از قرار مهندس معدنی. برای تحقیقات معدن این طرف آمدیم. آقا از آدمایی که نمیشناسید یه خورده احتیاط کنید بهتره. فهمید غلام؟ بله، حمید و مجید خان رو سوار میکنیم و از راه دریاچه میفصلیمشون بیان. خیلی خوب، پس خداحافظ. برو. قربون شما. سر این نفر نقشه های من خراب کرد. آقا بفرمایید. خیلی دیر شد. اما جای خیلی قشنگیه ها. بله خیلی قشنگیه. برای شکار خوبه. چه شکاری؟ هر نوع شکاری فرق نمی کنه، بسته به موقعیت. تا چه پیش بیاد. حسین چقدر دیگه راه مونده؟ کی میرسیم؟ چیزی نمونده، دو ساعت دیگه میرسیم. خیلی سنگینه.
بابا چند روز اینجا منتظر باشیم؟ از این آخی نشد. ارباب گفتن انقدر باید اینجا بمونیم تا بیام. الان دو روز اینجا نشستیم. این دختر بیچاره چه گناه کرده؟ دلت واسی من نسوزه. خودم دلم خواستیم اینجا. کسی منو به زور نیاورده. سب کن بینم. مثل اینکه سه نفر دارن از دور میان. از این طرف بفرمایید آقا. آهای عمو رجب، بیا آقا تشریف آوردن. همه چیز حاضر کن برید. سلام علیکم. اینا کی هستن؟ قربان، این عمو رجب عموی منه، اونم اصغر رفیق ماست، اینم غزاله کنیز شما خواهر منه. حال پدرم چطوره؟ فقط درد پا اذیتشون میکنه. نمیتونیم تونتر بریم امروز برسیم؟ نه آقا، فردا میرسیم. راه دور و سخته. مثل اینکه آب و هوای اینجا بد نیست. بله آقا، فقط گاهی به بعض مزاده نمیسازه. بفرمه. آقا بفرمه، بفرمه این عکس شما سواشه. همینجا پیاده بشیم. بفرمایید. بفرمایید نگرد. بیا. اصغر. ببین، تو برو دنبال کارت. من مسعود خانه میبرم پیش آقا بزرگ. بفرمایید. خیلی عدل داری. وقتی کارت تموم شد بیا کارت دارم. چشم. سلام عرض میکنم. سلام پدر جان. پس چرا اینقدر دیر کردی مسعود؟ پدر، هرچی تونستم زود آمدم. خدا رو شکر که این دم آخر میتونم با تو صحبت کنم. بشین. پسرم، از سوالات من تعجب نکن. با وجودی که برخلاف دو برادر دیگر پاک و سالم هستی، اما بالاخره هر جوانی یک روز گرفتار عشق میشه. میخوام بدونم که آیا... نه پدر جان، خوشبختانه هنوز گرفتار نشدم. خب پسرم، پس معلوم میشه که سعادت رسیدن به مقصودی بسیار عالی و مقدس رو خواهی داشت. اما فقط یک مطلب باقیه. میتونم مطمئن باشم که به هر چه دستور میدم عمل میکنی؟ البته پدر جان. آفرین پسرم، باید قسم بخوری که هر قدر موضوع مهم و خطرناک باشه. پدر جان خودتونو ناراحت نکنید. برای من روشنه که میخواین منو در جریان اسرار مهم میبگذارید. من قسم میخورم در اجرای اوامرتون از هیچ گونه فداکاری دریغ نکنم. پس گوش کن فرزندم. 700 سال پیش یکی از اجداد ما که مردی نیکوکار بود،
مورد عنایت پروردگار قرار گرفت. به او الهام شد که به جستجوی چشمه آب حیات بره. او رفت و پس از سالها مشقت تا اندازه موفق شد، یعنی محل چشمه رو پیدا کرد، ولی خودش نتونست از اون بخوره. برای اینکه یکی از شرایط اصلی نوشیدن آب حیات اینه که انسان هیچ گونه علاقه دنیوی نداشته باشه، حتی به زن و فرزند خودش عشق نبرده، تا بتونه در زندگی جاوید با طهارت و پاکی خدمتگزار بشر باشه. فقط ثروت سرشار از گنجینه اون محل به چنگ آورد که در زمان حیات خودش اونو وقف دستگیری دردمندان و کارهای مفید کرد، و چون بهش الهام شده بود که یکی از افراد خانوادش عاقبت به این سعادت میرسه، کتاب و نقشه جامعی از خودش باقی گذاشت و وصیت کرد که این راز در خانوادش از پدر به پسر نقل بشه. ولی تا کنون هیچ یک از پدران ما موفق نشدن. گمون میکنم به این جهت بود که اسیر هوای نفس و زن بودن. خوشبختانه تو تا به حال به این بلیه دچار نشدی. در این مدت 8 سال من ترک همه شما و علاقه دنیوی رو کردم. دنبال نشانی هایی که در این کتاب بود وجب به وجب این نقاط رو زیر پا گذاشتم. در آخرین سفری که پام فلج شد دیگه با تو کاری ندارم. خب من برم. سلام علیکم. سلام. ای آقا برسی چایی آوردم؟ نه میل ندارم. راستی غزله بلدی جشونده پدرم حاضر کنی؟ بله آقا، خودم همیشه براشون درست میکنم. خب برو حاضر کن، منتظر هستم. چشم. حسین. بله. رفیقمون کجا رفت؟ خیلی خسته بود، گفت بذارید بخوام. هیچی هم نخواست. خیلی غزاله. بله. تو جیب کتم یه کاغذه، بده به من. چشم. تو جیب بغل دست راستم. بله. باید به من قول بدی در سفری که با پسرم میری از اون مثل خودم مواظبت کنی. مواظب باش پسرم گرفتار طوفان و ریگ روان نشه. چشم آقا، مطمئن باشی. خب حالا برو جوشونده منو درست کن و بیار. چشم. Thank you.
بفرمایید جوشوندتون حاضره. آقا بهتر نیست برین شهر پیش دکتر خودتونه نشون بدین؟ اینطوری که نمیشه، روز به روز حالتون بدتر میشه. بفرمایید جوشوندتون آوردم. مسعود خان ببینم چند شهری اینجا هستم؟ بله. شما پسره آقا هستین؟ بله. مرتضی خان منو فرستادی که زود شما رو اونجا ببرم. کدوم برم؟ تشریف بیاری، دنبال من بیا. کجا؟ راست تشریف ببرید دم اون چادر سفید، همون جلو. بیا. شهر اومدن، اولاشن بابام کجاست؟ میخوام ببینمش. عمرشو به شما داد. چی؟ خوب به مقصودت رسیدی، به وسیله عمو قربون وصیت‌نامه رو گرفتی، بعد اومدی حساب بابا رو یستره کردی، خوب نقشه کشیدی. باریکالله. باز مگه مستی؟ چرا مزخرف میگی؟ صحیح. حتی دیگه من مزخرفم میگم، مرتی که حقباز. داداش خوب نیچه رو اینم آدم این حرفا رو میزنیم. آقایون خواهش میکنم، از قرار معلوم آیون برادرهای شما هستن. نه اشتباه میکنید، مسعود خان هیچ گناهی ندارم، پدرتون به مرگ طبیعی مرده. حالا بفرمایید داریم استراحت کنیم. بذار سای مرکر برسم. عصبانیت شما در اثر خستگیه، بفرمایید کارا درست میشه. حمید آقا راست میگن، داداش اون وقت هم گفت که چشتاش به مال بابا نداره، همه رو با هم تقسیم میکنید. متاسفانه پدرم منو قسم داده که یک شایی از مالشو به کسی ندم، چون در راه مقدسی باید خرج بشه. اگه میتونستم به شما بگم. برا پیکارت مرتی که حقه باز، این حقه را به کس دیگه بزن، معلوم بود که کلاست. پس فطرت اقلا صف کن رشین بیچاره را زمین برداریم بعد صحبت کنی. گفتم فعلا بفرمایین استراحت کنی، این عصبانیت به ضرر خودتون تموم میشه. بفرمایین. دیگه چجور آدمایی هست، هنوز خاکش نکرده سر مالش دعوا میکنن. بیچاره مسعود خان چه برادرهای بدی داره،
برو از چشمه آب بیار. با ما مربوط نیست، این شهری هزار جور حساب خورده با هم دارن. فرار کردن. فرار کردی؟ هیچ که تو چادر نبود. بله اونا از شما زرنگتر بودن. آقا شما احمق، اگه زرنگتر نبودن غزالی جون تو رو نمی‌بردن. آقا الان ردشون رو پیدا میکنم، صاف میبرم تون بالا سرشون. آه خیلی خوب، پس قاطرها رو حاضر کن، زودتر حرکت کنیم بریم. نبایدم زیاد دور شده باشن، پیاده بریم بهتره. یالا حرکت کنیم. مطمئن باشم که امو رجب کارها رو انجام میده؟ خاطر جمع باشید آقا، اون هم راهو میدونه هم با ارزن. تا دو روز دیگه هم که به چاهای شوراب میرسیم شطورا رو حاضر کرده. خدا کنه نقشم جز اسبابایی باشه که امو رجب با خودش برده. ببینید اینه، همینه. آره باریکلا غزاله، خودشی از کجا پیداش کردی؟ من این از زیر متکای پدرتون برداشتم، یادم رفته بود بهتون بدم. آها اومدن اونا هاشون، به نظرم از قر اونا را آورده. پس زود قاطره رو بیار بریم. نه نه شما برید بالا، من رد پا رو گم میکنم. خیلی خوب زود بیا. ببینید تا اینجا اومدم، بعد برگشتن رفتن به آبادی پایین کوه. خوب دقت کن اشتباه نکنی. اینا رد پا نشون میده. بیاین خود اینجا بشین، خستگی مونده.
غزالی اگه تو نبودی مرتضی و برادران منو کشته بودن. پدرتون دنبال چه اینقدر خودشو عذاب داد که شما هم حالا خودتونو گرفتار میکنی؟ غزالی تو نمیدونی اگه خدا بخواد ما آب حیات پیدا میکنیم. آب؟ پس شروع تو کبیر دنبالش میری؟ این همه آب مثل عشق چشم توی کوها هست. این آبی که ما دنبالش هستیم باید هم در جایی مثل کبیر باشه. صدای کام میاد. من چیزی نمیشنوم. به نظرم حسینه. آه داری میاد. آره. آه تموم شد. باری جلال حسین. خب تا اونا دنبال ما میگردن باید فوراً بریم به طرف کبیر. چشم آقا. خب حسین نگفتی چیکار کردی؟ آقا تا اون آبادی رفتم. اونجا دو مرتبه دور زدم تا رد پای قاطر قاطیفادی شد. دیگه جن هم نمیتونه ما رو پیدا کنه. چه عرض مرتضی خواهیم؟ بیچاره. بریم دیگه. دیگه تعقیب فایده نداره. او حتما به کبیر میره. بدون معطلی باید بریم. اصغر میتونی ما رو به اونها برسونی؟ من بچه کبیرم آقا. همه جمعه ارباب بودم. میدونم از کدوم طرف میرم. اگه بتونی ما رو مونا برسونی یک مش پول طلا به دلعا میدم. چشم آقا. پس بیافت جلو. میگم از کجا این پسره یه اوقعی به ما نزنه؟ نه چشم واسه خاطر غزال جونش هم که شده ما رو راست میبره به شونا. مجید خان هنوز اوقاتتون تلخه؟ به سر خوبیه ولی همچین یک کمی احساساتیه. نمیفهمم چی میگی. عمو رجب مگه خسته شدی؟ نه آقا اینجا اول کبیره. ما که شبا میرفتیم روز استراحت میکردیم. حالا چرا باید روز باشه بریم؟ برای پیدا کردن راه بهتر روز روشن حرکت کنیم. امشب آسمون ستاره هم نداره. میترسم اونا دنبال ما باشن. نه آقا دیگه خیلی دور شدی. اونا راه رو گم کردن. امشب هم پشت همین تپه میمونیم. مرسی هستی. بفرمی این کتاب قصه هست قشنگه که همش میخونی؟ پدرم سفارش کرده این کتاب اینقدر بخونم تا از حفظ بشم. دیرو که میگفتیم میخواییم پیدا کنیم وقتی پیداش کردین چیکار میکنیم؟ بعد راستی نمیدونم. حالا بذار نقشه ببینم تا کجا اومدیم. اما از اون قوطیایی که توش خوراکی داره آورده میخوای یکیشو برم براتون گرم کنم؟ خب برو بیار. خیلی Thank you.
فرار میکردی؟ بشین دلم کن. مجید خان بیشین، مجلس بیریاز، بی خود اوقات تو ترخ نکن، بیشین. Çınam keşir. عصبانی میشی خوشگلتر میشی بلش کن تو دیگه چی میگی؟ بلش کن پیش شرم این بوجه باش کنی تلایی که میخواستی بدی؟ بیا این یه تیکه سر به جایی یک باش پول طلا قبول کن. آماده حرکت بشید، هر چه زودتر بریم. مجید، این دختره رو برده بیار. برم ببینم چی به سر برادرتون اومده.
اجازه ندارم. اگه این کارو بکنم مرتضی و حمید منم میکشن. حالا بذار دستاتو باز کنم تا راحت تر باشی. نمیتونم آزادت کنم. منو میکشن. زودتر بری. نگفتم بگیرش و الا همتونو میکشم. شب خوبیه، کیفی داریم. اگه ما رو اونجایی که میخوایم بریم برسونی، یه مشکول طلا بهتون میدم. گره مثل مرده ها تمرگیدیم. یالا حسنه بزن، یالا یا الله بیرم. لا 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 باشو برم جیگرم و حالیا بیرم. حسین، رجب، علی، محمد، کجا میتونن برن؟ هر جا میخوان برن.
برمیگردن. من میدونم برمیگردن. آب ندارن. شیشه عمرشون پیش منه. احمد اینا کرم کبیرن، شترم دارن. اونا انقدر طاقت تشنگی دارن که خودشونو با آب برسونن. فقط تو بدبخت جنایتکار باید تو این گرما از بی آبی استخونت بپوسه. بس دیگه مجید، تقصیر مرتضی نیست، همش تقصیر این بی همه چیزه. اگه با این بیچاره ها بدرفتاری نمی کرد ما رو تو این کبیر بی آب و علف تنها نمی داشتن. تو هم اگه خیلی دلت میخواد برگرد برو پیش رفقات. معلومه که میرم. مشکی آب و حق نداری ببری. خدا رو شکر کن که آدم جانی و پستی مثل تو نیستن، و الا برای خون پدرم هم شده تو رو مثل یه سگ کثیفی میکشتم. خدافظ. چرا کشتیش؟ این مشک آب الان بیشتر از جون یک نفر برای ما ارزش داره. بگیر. قبل از این کتاب میدارم یک بار دیگه منو مطمئن کنی. پدر جمعه نمیشه تفشه نیست که مقدس هیچ چکتون بردیم. بهش بده بباید بوی خونه آب بخونه حالی بفرد. نه قصر، من دیگه رفتنی هستم. مجید داداش بگو چطور شو؟ مرتضی از من بی خودی بهانه گرفت، منو با تیر
زد. دیگه فایده نداره، دیگه فایده نداره. داداش منو ببخش، به خدا تایی دلم با این بیشرفا نه نبود. تو نمیدید غزاله دوش اومدتون تو سوارش کنید. نه من تکونم نده. بگو منو بخشیدی، بگو منو بخشیدی. خدا همه گناهکارای تو به کار پشیمونی شو میبخشید. دمش دردش نده. مشتی خالیه به نزدور بلند شو. نمیدونم را برم. بیا خطره. بیم بریم. غزل اگر تشنگی هم بمیرم نمیتونم از اینجا رد بشم. نشونی کتاب و نقشه درسته همینجا. دیگه رو به آبادی هست. بیایید بریم. گفتم برای پدرم قسم خوردم، مجبورم. پدرتونم راضی نبود که شما از بین برید. خودشونم جونشون رو سر این کار گذاشتن. نمیتونم غزل. بریم. نه بریم. اصرار نکن. بریم برم کن. شنیدی؟ صدای آدم از عمر میاد. خواب میبینی آدم کجاست اینجا؟ بلم کن! بلم کن! بلم کن! بلم کن! بلم کن! بلم کن!
بین دو سنگ مسطح رفت. بسیار خوب. همینجا 5 قدم به طرف دست چپ کوه. 3 4 5. یه خود این برتر. خب از اینجا 30 قدم به طرف قله کوه. 4 5 6 7 8 9. بلند شو گفت جلو میبینم. بلند شو. دنبال چی میگردی؟ مطابق کتاب باید بعد از 38 قدم درست روبروی همین نقطه کوه رمزی تو زمین کار گذاشته باشم. من که دیگه نمیتونم بیام. به خدا دیگه نمیتونم رو پاهم بند شم. منم خیلی خستم. قبل از ما اینجا اومدن سب کن بیدم کمک کن کمک کن زیرش خالی کن زودتر بسی که همینه کمک کن کنم همون محلیه که تو کتاب نوشته شده. بیا بریم غزلی. من میترسم. نترس. دهنه قار روشنه. میتونیم تا کنارش بریم. خدایا به امیدت. غزالی زیر پات نگاه کن. آخه اینجا خیلی تاریکه. غزالی مراقب باش.
بیا ببین به این صندوق چقدر خزه چسبیده. بیا خودمون کمک کنیم. ازشون آب میشه که آره چی نوشته برای منم بخون. ای کسی که به جستجوی آب حیات آمدی، بدان که در هر قرن تنها یک نفر که از لذات دنیوی بگذرد به زندگی جاوید میرسد. خدا رو شکر که به آرزوت رسیدی. کجا؟ اینجا؟ آره راست میگی، اینجا روشن‌تره. غزاله دست بده من. غزاله اینجا. صدای غزاله بود. لابد مسعودم همراهشه، پس نمرده. یالا بری نماز زودتر از ما برسن. من که دارم میمیرم، بذار اقلا با این رطوبت خزای سنگ لب و دهنمو خنک کنم. تفنگم. یه افری داریم بسمونه داریم. گفتم اگه اونا دوتر برسن همه زحماتمون به هدر رفته. هی به من میگی، هفتی دست توه، خودت برو جلو. میام جلو. باید همین جاها باشن. از کجا تا حالا نرفته باشن؟ به جون چشماتم واکن، اطراف تو نگاه کن. من که چیزی نمیبینم.
تاریکی بود. یه صدای اومد. از این صداها تو غار زیاده. برو اون طرف. آخه کجا؟ برو اون طرف همه نگاه کن. دفعه دیگه کلکشون کنده شد. بیا بریم. بیا جلو. برو بلا. نه. یالا. به احترام این مکان مقدس با خاموشی و احتیاط پیش برو، چون با یک صدای بلند کوه فرو می ریزد و در زیر سنگ ها مدفون می شوی.
آه چه قشنگه. بخورد از اینو بردار. چرا؟ تا وقتی به زندگی جاوید نرسی حق استفاده از این خزانه رو نداری. اقلا یه دونه رو. نه بری سر جاش. بیا بریم. یکی از این دو چشمه زندگی جاویدان و دیگری مرگ سری می‌بخشند. اگر هیچ آلودگی دنیوی نداری پیش بیا و بدون هراس انتخاب کن. آب حیات؟ آره. اون یکیش هم آب مرگه. همیشه مرگ و زندگی پلو هم. که هم قلبت پاک و هم پدرم میگفت هر کی پابند عشق باشه نمیتونه آب حیات بخوره. مگه نامزد داری؟ نه، اما بدون اینکه خودم بفهمم در این مدتی که با تو بودم بهت علاقه پیدا کردم. من دیگه حق ندارم از این آب بخورم. تو بخور، لایق‌تری. اگه من از این آب بخورم دیگه نمیگیرم؟ نه. اون وقت تو زودتر از من. نه ایتا
زندگی واسه من چی فایده داره؟ تا تو هستی زندگی شیرینه. وقتی زبونم لال تو نباشی دیگه نمیخوام منم زنده باشم. برم به همه دخترهای دیگه زندگی کنم، شوهرم رو دوست داشته باشم، بچه همون ناز کنم. همیشه آدم زنده باشه به چه درد میخوره؟ مگه رنج و عذابی که آدم این چند روز زندگی میکشه بس نیست که باید همیشه زنده باشه؟ حقم نداره باشه کسی رو دوست داشته باشه؟ زندگی رو با تو میخوام. غزاله ترتیب ما به چشمه زندگی جاوید رسیدیم، ولی ماجرای شورانگیز عشق من و غزاله و قوغای وحشتخیز حرص و آز برادرانم مرا از نعمت نوشیدن آیات محروم کرد. جواهر درخشان و نایابی که برای تو باقی گذاردم یادگار شاید این موهبت نصیب تو باشته. مهم توجه کن، کسی میتواند به دامان زندگی جاوید بیاویزد که از آغوش گرم و لذت بخش عشق و سایر لذات دنیوی بپرهیزد.